از جمله اموری که حالا برایتان نشان بدیم از عمر بن خطاب و قبلا هم نشان دادیم و اشکالی نداره دوباره نشان بدیم، حالات او در نماز هست که در حال نماز چه کارهایی میکرد این شخص. دوستان عزیز، نماز خب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود که در حال نماز گریه میکرد. بله، اهل بیت علیهم السلام نماز خاشعین. اما نماز عمر را ببینید که در حال نماز خود چی کار میکرد. دوستان عزیز، این کتاب سنن کبرای جناب بیهقی هست. از سنن الکبرى لأبی بکر احمد بن حسین بیهقی، تحقیق محمد عبدالقادر عطا. در این کتاب اگر جزء اولش مراجعه بکنیم، این جزء اولش هست. این جزء اول سنن کبرای بیهقی. در این کتاب عزیزان بیننده اگر صفحه 208 مراجعه بکنیم، صفحه 208، بله، روایت 632: وروى الشافعي في كتاب القديم عن مسلم وسعيد عن ابن جريج ابن ابي مليكة عن عمر بن الخطاب. نماز عمر را ببینید که در حال نماز بود. بینه هو یؤم الناس، نماز افرادا نبود، خودش امام جماعت بود. خب این ملعون به مردم نماز میداد. من خلیفه هم جانشین رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هستم، مردم هم دنبالش ایستاده نماز بخوانه. اذا زلت يده على ذكره فاشار الى اناس نمكثوا، دستش را درون کرد به ایزار خود و اونجا بارون عضو دستش را اونجا خود علیاذ بالله. بعد به مردم اشاره کرد صبر کنید، صبر کن. به مردم گفت صبر کنید. ثم خرج فتوضأ ثم رجع فأتم بهم ما بقي من الصلاة. مردم صبر کردن، رفت بیرون وضو کرد، برگشت و دوباره نمازش را ادامه داد. خب این نماز عمر